میگن که مثل سیاهی پخش کردگی یا nightmare of obstetrician است که دفعتا بدون از اینکه آدم بفهمه تشخیص هم بسیار مشکل است. تشخیصش خود مشکل نیست، پیشگوییش بسیار زیاد مشکل است که آدم بفهمه که کی به شولدر دیستوشیا مصاب میشه یا نمیشه. یعنی یادتان باشه که شولدر دیستوشیا زیادتر در وزن از اون خاطر باید آدم با منتها همه قدر که آدم باید طریقایشو بخونه که آدم باید چی بکنه. ببینید اینجا میگه shoulder dystocia is the most بفرمایید که سوال که چیزی اجازه ریکارد استاد میتونم؟ اجازه ریکارد برای خدیجه جان بتون تو بیاد. این اجازه ریکارد برداره آمد برد باید آمده باشه برد آمده برد. خب بر صورت ایناله ببینید اینجا میگه که shoulder dystocia is the most often an unpredictable and unpreventable obstetric emergencies. نه قابل وقایع است و نه قابل پیشگویی است. It places both the pregnant woman and the fetus at risk by injury. هم مادر امکان چیش جروحاتش است و هم طفل امکان جروحاتش است. از این خاطر است که ببینید several maneuver این کی آمده که کیمیا جان آمده. Several maneuvers to release the impact shoulder have been developed. بسیار مانورهای مختلف است که میبینیم کلشه. But the urgency of this event makes prospective studies impractical for comparing their effectiveness. برای که یک قدر واقع عاجل است که مشکل است که آدم میره به قسمت پرسپکتیو بگه که ما اینا 50 دانه شولدر دیستوشیا را 20 تا اشعه میکنیم، 30 تا اشعه میکنیم، 12 تا اشعه میکنیم، کدام از این موفق تر است؟ ممکن است یک طریقه موفق باشه، بسیار مورد. از این خاطر رندمایز استادی در اینجا تقریبا غیر ممکن است. The purpose for this document to provide clinicians with information based on published studies, management of delivery at risk or complication of shoulder dystocia. مقصد از این پریزنتیشن چی هست که کلینیشن ها رو آدم آماده بسازه برای که امروز کدام معلومات نشر شده که قابل اعتماد است و چطور آدمی رو منیجمنت کنه، وارسی کنه و دیگه کامپلیکیشن های شولدر دیستوشیا چی هست. backgroundش چی هست که shoulder dystocia is the most often defined as delivery that requires additional obstetric maneuver following failure of gentle downward traction on the fetal head and effective delivery by the shoulder. میگه منتها قدر است که این ولادتایی که نرمال میشه یک منوور علایده و مخصوص میخواه که شانه را آدم ولادت کنه. این حال بازی رو میبینیم. Retraction of the delivery fetal head against the maternal perineum این رو به نام turtle sign میگن. باشین کی سرجی رو گرفته می assist in diagnosis. اینمی یک چیز باید اگه شما به نظر بگیرید مجرده که سر ولادت کرد معلوم دارید 90 درجه یا شما دار میتونید یا اکثر خود طفل اسپانتینیوس 90 درجه دور میخوره که شانه در زیر عظم آنها بیایه. اینمی وقت خیلی چی میکنین؟ ایره ترتل لگ میگن. میبینین که همی راس پس طرف چی خود کش میکنه؟ طرف حوصله خود کش میکنه. ترتل نک ترتل رینگ مانایش است که مثل
گردن سنگبقه واره. این گردن سنگبقه که تو خود پس کش میکنه گم میشه. این وقت در غیر زو در ولادت های نرمال دیدیم که سر پس خود کش نمیکنه. تو که میبینه که سر بسیار در اوصله در جان چسبیده و یک قسم به طرف علوی یک ریترکشن یک کشش داره. اینی بسیار یک علامه خوب است که آدم میگه برای شولدر دیستوشیا است. این وقت است که آدم شروع میکنه به خواستن کمک و نفر دیگر میخواه. باید مثلا خود آدم قدر دیگه تجربه نداشت دیگه کسی میخواه پیش از که شروع کنم به مانوری کش کردن. برای اینکه مانوری کش کردن دیگه باز وقتی که شروع شد اختلاط و نظمون شروع میشه. فهماندهتان است میره براتون؟ خب incidence ranges from 0.6 to 1.4 among vaginal delivery. وقاتش ما بین 0.6 تا 1.4 در vaginal delivery است. خب maternal complications چی است؟ postpartum hemorrhage خونریزی بعد از 11% است. 4th degree laceration 3.8% است. در صورت که آدم اپیزیاتومی نکنه. من توصیه میکنم که هر وقت که شولدر دیستوشیا باشه یک اپیزیاتومی کلان. اگه در ریپیر میدلاین چی ندارین، تجربه ندارین، حالا مثلا ما با جان و ابراهیم جان اینا در پوستر لاسریشن ها رو بسیار با خوبی ترمیم کرده میتونه. یک اپیزیاتومی میدیو لاترال بکنید. هر قدر که اپیزیاتومی بکنه در پشت سر جای پیدا میشه. مخصوصا که میبینین که پوستر شولدر آدم چطور از استفاده میکنه. خب fewer than 10% of all cases of shoulder dystocia result in persisting brachial plexus injury. کمتر از 10% از اینا با یک plexus injury خیلی مدفعی عدودی رو میگه. با یک جرحه مداوم همین جفری عددی به وجود نهید که اربس پالسی میگه. کنه شما رو یقین است که دیدین. Significant of brachial plexus injury are not associated with dyspareunia. ببینید میگه که یک مقدار زیاده همین injury plexus میگن که چی نیست، مربوط شولدر دیستوشیا نیست. خب این را فهمیدید. 4% occurs after cesarean delivery. من یقین دارم که شما در وقت سزارین هم دیدین که شولدر بند میمونه. در اون صورت یا این منورای پناه رو خارج میشه. اگر نشد باید آدم شق خود کلام کنه. دیگه fracture of clavicle and humerus که یکی از اختلالات دیگهش که کسر عدد و کسر ترقوه است. hypoxic ischemia, encephalopathy and possibly death. encephalopathy ممکن است برشان پیدا شود یا hypoxic ischemia دماغی پیدا شود و یا ممکن است که سبب وفیات شود. در حال اینکه امروز اجراده چی مشکلات داریم. خب کنسیدریشن کلینیکیش چی هست که can shoulder dystocia be predicted accurately. میگه میتونیم که پیشگویی بکنیم به صورت حقیقی و واقعی. shoulder dystocia is most of the time unpredictable and unpreventable. مثل که پیشتر دیدیم. ایکولش پروتکل امریکن کالج آف اوبیجیواین است. خب fetal macrosomia and maternal diabetes increases the risk of shoulder dystocia. وزن طفل ما شما گفتیم که اگر در آلتراساوند وزن طفل از 4000 گرم بلندتر باشه میگن که بهتر است اگر ایره شما راندمایز کنین یک
vaginal delivery کنین یکیش abdominal delivery. در abdominal delivery انظارش بسیار زیاد بهتر است. دیگه گفته که substantial cases occur بله چرا میشه اکثر از این کیس ها را میگن که در birth weight نورمال است less than 4000 است in non-diabetic patient. ببینید 55% از این در کسایی است که non-diabetic است و شولدر دیستوشیا پیدا میشه و از 4000 گرم هم طفل کمتر است. از او خاطر شرط نیست که طفل بزرگ باشه که میشه. maternal obesity is a high risk. مریضایی که چاق باشه. تنها اینی فاکتورها برادر میگه که یک چیز غیر قابل پیش بینی است و آدم باید برش چی باشه. میبینین multiparity, post-term gestation, previous macrosomia high risk هستن و operative vaginal delivery. اگر شما فورسپس میکنین یا وکیوم میکنین در اینجا چی از این انسیدنسش زیادتر است. خب این حالا میگه که باز ریکومندیشنش چیز کنید. Do labor abnormalities predict shoulder dystocia؟ اگر ابنورمالیتی چی باشه؟ لیبر باشه. آیا یه پیشگویی که میتونه که ابمو حساب پارتوگرام یا کارو فریدمن اگر پیش نروه؟ آیا میتونه که از روی زو آدم پیشگویی کنه؟ Labor pattern cannot predict shoulder dystocia. یک موقعی است که دفعتاً پیدا میشه. مثل پیشتر براتون گفتم که چند دفعه گفتیم که واقعات عاجل ولادی مثل اکسیدنت های موتر است که آدم در راه روان است و هیچ گپ نیست، موزیک آدم هم چالان است، میبینیم که دفعتاً بعد از 5-10 سنه یک کس مرده یا است که یک کس اوگار شده و اینمی شولدر دیستوشیا متوسط. Induction versus normal labor. An ultrasound estimated fetal weight of 4,045 milligram will have no significant difference. اگر در اندکشن باشه یا غیر اندکشن باشه در اطفال که 4000 تا 4500 هستن هیچ کدام چیزی نیست، فرق نمیکنه. برای از که ایره ما از ریکاردینگ یوتیوب پایان کردیم نمیفهم که دیگر هم میبینین عکس مرا در اونجا که گپ میزنم یا عکس کوچک در این طرف هست؟ عکس دیدن گپ میزنم ببینین او یک رنگ تشریح میتونه منتها ما صدایش چی کردیم چوب کردیم. باشین اگه صدایش بشنین خوب بسیار آسانتر میشه که در اینجا ببینیم حاجت قدر چی نمیشه. آخر باشه دیگه. بله اینه میگه که ببینید planned C-section delivery for suspected macrosomia fetus who do not have diabetes is not recommended. تنها با کسایی که دیابت داره و طفلشون کلان است در اونمونجا سیزارین سکشن میگن که اندیکیشن داره در غیر از نداره. 76 cesarean section for suspected 76 cesarean section for suspected macrosomia will prevent 5 cases of shoulder dystocia. اگر 76 واقع سیزارین بکنین برای suspected macrosomia که طفل کلان است تنها 5 واقع شولدر دیستوشیا را وقایع کرده میتونه. این بعد از این نفهم آیا شما 76 سیزارین که میکنین آیا اختلاط ازو برای مادر و طفل زیادتر است یا ایسته که 5 دانه شولدر دیستوشیا به وجود بیاد. Prophylactic cesarean section may indicate for estimated fetal weight گفتیم 4500 ما پیشتر 4000 گفتیم 4500 است for diabetic and for 5000 of non-diabetic. یعنی یام پروتکل ACUG است که اگر دیابت باشه 4500 گرم و اگر غیر دیابت باشه 5000 گرم که باشه یعنی 5 کیلو که باشه در این صورت استدباب داره که آدم چی کنه.
clinical consideration and recommendation. این حال پسانی سلایدش هم میبینیم که we should what should an obstetrician do in the case of shoulder dystocia؟ چی کنیم؟ برای که دفعتاً پیدا میشه. مکرابرت منوور. مکرابرت منوور این پسانی یقینا شما میدین که خود مریض میگن کمک کنه که هر دو پای زانو رو قاط میکنن به طرف شکم فلکس میکننش. اینی حوصله رو باز میکنه. اولین کاری که آدم میکنه دیگه سوپر پیویک پرشر است. این پرشر که آدم میکنه بهتر است که همراه این از اینجا دست خود بکنه یا همراه مشت بکنه که همراه کلک نکنه که اینی سبب ممکن است رپچر رمشه یا مشت یا این از اینجا خود از فوار خود. اینا باز گفته که خود دیگه چی میکنن؟ فندل پرشر. فندل پرشر استدباب نداره. برای اینکه میگم ممکن است که یوتراین رپچر سبب شد. دیگه پرفورم اپیزیارمی is controversial. ببینید عدم موافقه است که آیا اپیزیوتومی بکنیم. ما خودم در تجربه‌ای که داشتیم در این سالا اپیزیوتومی برای من بسیار زیاد کمک کرد. ما به نظری شخصی خود توصیه میکنم که در این البته اختلاف نظر. این حالت بعد از او باید دلیوری و پوستیر شولدر اگر در میکروب منوور و سوپراپیویک پرشر نشد بعد از او آدم میره دست خود درو میکنه اما پنارد منوور رو خبرتان گفتم بازور از اینجا آدم پیدا میکنه تا میره در قسمت آرنج یک پچق کردیم بازور تو مفته پا میره در بریش دلیوری هم میکنین در ترانسورس هم در کمپلیت بریچ اکسکشن هم که اینی میره اگه شما از اینجا بگیرین یا کش کنین بازور یا از اینجا کش کنین بازور اوگار میکنین مجروح میشه اگه اینجا رو پچق کنین بازور خودش مفتکه افتید بازی دست آدم میکشه اینا رو باز میبینید چیشه to perform medial episiotomy is needed allowed maneuver to delivery of the shoulder episiotomy معلوم دار ضرور است برای که اجازه میده که همین منورها را آدم اجرا کنه دیگه سفلک ریپلیسمنت که ما هیچ وقتی ندیدیم و نکردیم یکی از همکارای ما یک دفعه در یک شفاخانه سنت وینسنت بود اینمی زبانیلی منوره که پس با شما خاله میفهمین که طفل چطور دار میخوره فلکس میشه و اینا با مو شکل معکوسش پس داخل بطن کسی زدن که طفلش میگن بسیار خوب برآمده بود دیگه intentional fracture of clavicle میگن که آدم به صورت intentional چی کنه کلاویکول بشکنه باشون که اینه کلاویکول ما کوشش کردیم باز وقتی کلاویکول بشکنم منتها کلاویکول فکر باش که مشکنه پچق نمیکنه شد اگر پچق کردیم نوموتوراکس برای طفل پیدا میشه اگر بتونه آدم دست خود در این فاسا داخل میکنه ما بین استریکل و ماستیدوس کش میکنه که بشکنه ما یکی دو سه طرح کوشش کردیم نتونستیم شکستنده گفتنش آسان است مگر تقریبا هیچ ما خود نتونستیم یک کلاویکول کنم اینی میکروبرت منوور است ببینین که در اینجا هم چی میکنه سوپراپیویک پرشر داره همراه مشت خود و اینی هر دو پایه به طرف بطن کش میکنه باید اینجا آدم بسیار باید احتیاط کنه که زیاد چی نکنه وقتی که نشد ببینید شانه قدامی ولادت نکرد اینا دست خود داخل میکنه از پوستیرر ببینید که چی کرده اول پنارد منوور اجرا کرده اینجا باز دست میگیره آستا آستا کش میکنه به طرف پایین اینی بسیار زیاد نتیجه خود بازی وقت پایین شد شما طفل 180 درجه پس دور میتین باز شانه پشتیشتر برای که شانه قدامی باز شانه پشتی خلفی میشه این رو ولادت میکنین اکثرا دینمی و یک اپیزیوتومی کلان یعنی خدا لطف کرده یا هرچی بوده مد عمر که بسیار زیاد دیدیم شده این از این منوبر که استفاده کردیم معلوم دار مریضا زیر انستزی می باشن بودن یا زیر سیدیشن بودن
بهتر مثل اگه در این وقت اگر سسپکشنش باشه که مثلا کتامین یا چیزی تیار باشه در اتاق ولادت که اگه ضرورت شد فوراً درش بتن یا پروتوکول یا هر چیزی که میتن. مگر من الحمدلله که هیچ وقت از پیش من یک دفعه مجروح نشده. ممکن است تصادف باشه یا هر چی باشه. خب اینا لازم که تیر بشین خب یعنی بازیگر مانورش نشان میده در اونجا در چیتان است که روبن مانور چی است و وچ کرو مانور چی است که میفته کار یعنی چوبه تو برمه میکنه به اون شکل. ما از اونها استفاده نکردیم میرم منتها توصیه میکنه. چیتان شما میبینید. یعنی ببینید اینجا باز دیگه براتون سلایدش میگه. این اول میکروبات مانور میکنه. و اینجا آدم لسر سوپرفیزی ببینید فندل پرشر نکنه. بعد از او رفته از اینجا شانه خلفی را گرفته. وقتی که شانه خلفی را گرفته ببینید که طفل 180 درجه دور داده دیگه شانه را باز از خلف کشته. در اون وقت شانه خلفی را میبره ممکن است که شانه قدمی ولادت کنه اگر نه محفوظ ترینش همیست که ببینید 180 درجه دور دادش طرف پس شانه خلفی را ولادت کنه بعد از کنش. یک مریض در کیر من یادم است که این را ولادت کردیم متوجه باشیم بسیار نادر است مخصوصا کسایی که آرش سنسیتیفیتی دارن یا هایدراپس فیتالس دارن اینیا را از اینجا ولادت کردیم از خود بطن مریض بند ماند. باز دیدیم که بطن مریض فوق العاده اسایتیس داشت از مایع بند پر بود. بازور از این پایان همراه یک سوزن تخلیه کردیم باز طفل ولادت کرد. برسید اینی گایدلاین شولدر دیستوشیاس از طرف ECG این رو خودتان خوانده میتونید که ECG گایدلاینش برای شولدر دیستوشیا چی است. دیگه باشین که دیگه چیست اونم دیستوشیا گایدلاین است که از ذره کلان شده. اینجا یک دانه الگوریتم است اینی رو خودتان دیده میتونید. یقین دارم شما ابراهیم جانی رو در اتاق ولادت بند کردیم نی که براتون نشان میده که شولدر دیستوشیا چطور است و بعد از که بیا اگه تو شد چی میکنین no significant improvement باز چطور میکنین اگه significant improvement بود چطور میکنین. اگه خدا کنه که ویدیو رو من براتون چالان کده بتونم اگه آوازش رو پیدا کنه بتونیم صدایش خود نمیشنم ما خود نمیشنم صدایش اگه اینجا باشه صدایش شما صدای از ویدیو رو خود صدا نداریم استاد صدا نداریم صدا نداره. خب این خیلی چی من خودش میبینیم ما شما یعنی ببینیم بدون صدا نشان بده که چی رقم میشه. میخواه از اینه بگیم صدایش symphysis. So it's a bony problem. Just pulling the cab through the bridge is going to damage either the truck or the bridge. So the first thing, Kathy, I wonder if we could try is diagnostic traction. So the key issue here is you need to know there's an impaction. And it's really important, just as Kathy's doing, to pull in the direction of the spine, axial traction. Now, I think when we were young, people definitely used to pull right down. They used to crouch down to try and pull the truck underneath the bridge. But we know now that that's more damaging. So just see, is it coming, yes or no? Okay. ببینید میگه که وقتی که سر کش میکنید بسیار زیاد با طرف پایان رکتوم نبرینش که حال ثابت شده که اینمی زیادتر سبب اینجوری میشه به دایرکشن خود ستون فقرات مادر و ستون فقرات طفل و معین دایرکشن به صورت موازی
The first thing then to do is call for help. You need the team around you. You're going to need a person for each leg from Roberts, and we're definitely going to need someone to do superior pressure as well as the person looking after the baby's head. Now, first thing, call for help. Second thing, let's do McRoberts. So McRoberts, if you can imagine the bridge is tilted slightly forward, then making the bridge vertical makes the arch higher. The woman's the same size, but it just helps you get the shoulders, the truck through the bridge. So Kathy. So I've pulled Mum down the bed. Yeah. Okay, and then I'm going to make her flat, and then I'm going to take her legs right back so her thighs are against her abdomen, and that lifts the bottom of the bed. Okay, and I'll need somebody both sides so that we're both supporting the legs. So once the bottom's off the bed, just as Kathy you said, then I think that shows you've got McRoberts in the right position. The second thing is, if you do suprapubic pressure, that presses down on the anterior shoulder. That's it, perfectly. And I think like a CPR position. And can you imagine, you need to push down on the truck, not the bridge. So Kathy's now pushing down and across to get the shoulders slightly in the oblique, so down and in the oblique if you can. So if that is unsuccessful, we need to move to internal maneuvers. Just to give you an illustration, again, using the truck and bridge analogy, can you imagine the bridge is like a heart shape? If you could rotate the shoulders into the 2 o'clock or 10 o'clock, you've got more space to run through the bridge. However, if you can deliver the posterior arm, that's like taking the wheels off the truck. It drops it down 10% and you can run it through the bridge. So Kathy, I wonder if we could kind of attempt those two things. So if I'm going to do an internal manoeuvre, I need to put my hand scrunched up. We call it the Pringle manoeuvre. So that's as if you were getting the last Pringle out of the carton. And I'm putting my whole hand in at the base. So at 6 o'clock, not leaving my thumb out, I'm putting the whole hand in with the aim that I'm going to find the posterior arm. Babies often come down the birth canal like pharaohs, and so you can grasp that posterior arm and just deliver it straight up, just like you were putting your arm up in class. The idea of that is that the baby's now one arm's width narrower, and so that anterior shoulder should drop underneath the pubic arch and you can deliver the baby. Any traction I do would be in an axial direction. So never downwards, but axial as if you're pulling along. And in this instance, we would deliver the baby. Great. So let's say that delivers the baby for this one, but some babies, the arm is straight and you can't deliver the posterior arm very easily. And I always think, going back to the analogy, imagine the bridge is like a heart shape. Then can you imagine if you could rotate the back of the truck to either 10 o'clock or 2 o'clock, there's more room than there is at 12 o'clock. Okay, so this time I'm putting my whole hand in again, and I put my hand in at the bottom, and this time I can't feel a posterior arm, and therefore all I can feel is the shoulders. So I'm going to aim to rotate the shoulders. So I will push on the front of the bottom shoulder, and I'll ask an assistant to do suprapubic pressure towards that wall. So as we do that, we're rotating those shoulders into the oblique, and the shoulder is released and comes under the pubic arch. And it still may be worth trying some diagnostic traction to make sure that's released. Now, those maneuvers in themselves seem to be effective. Certainly in the last series we published of 17,500 consecutive vaginal births, no further maneuvers were required. And I think it's important we do the maneuvers that we know as well as we can do. This is the RCOG algorithm, which lists all of the maneuvers that we've just demonstrated here now. You can see that you take step-by-step approach to the maneuvers. If you get to the bottom and you've found that they haven't worked, it recommends you go back to the start and start with the McRoberts maneuver again. So take the legs out and put them back in. It may be appropriate if the mother's mobile to put her onto all fours position, because just the movement into all fours may be helpful at releasing the shoulders. We also have documentation, and this is the RCOG pro forma for documenting each maneuver so that it's very clear after the event what actions were taken. If you'd like to learn more about how prompt training can improve care on your labour ward, or to sign up for our courses, please visit www.prompt.org.
promptmaternity.org or email us on info@promptmaternity.org. داشته باش. بسیار قابل. چطور بود؟ شما برتان خوب بود؟ فهمیدین؟ من خوب کوشش کردم که اکثر فارسی گپ بزنم. استاد توقعاتی که اگر شما در سیزارین واقع میشه، غیر از اکستنشنی که میکنن مثلا جرحه را میبریم دیگه معنی مانوری که موضوع استفاده کنیم این مانوری این مانورا رو دیدین دیگه، میکروبات مانور و دیگه مانورا رو اونجا براتون چیش روان کردیم. جریان ماشین رو همیش باید وکیوم یا خورتوتایی که برای سیزاری رو دفتر میز اسکرابتون داره وجه که باز وقت ولادت سر در سیزاریان از ولادت مولوی کرم مشکل تره. بسیار ببخشیم که شب بسیار استاد سه صفحه آخر بسیار ببخشیم که شب بسیار بنظم بودیم. من نمی‌فهم همه قم که تانستیم که امرایتون گپ بزنیم. شاقه که میکنن شاقه اول مستقیم میکنن بازی را وقتی اکستن میکنن راستن طرف شیرینای رحم میره یکی و دوم در وقتی که شیرین طفل من شاهد بودم که یک مادرک دوگانگی را من رحم شاست داد به خاطر که بسیار بهم کشیدن طفل عجله دارن نمیسر که رسید باید گیره زود اوت کنن از این خاطر اختلاطات هم زیادتر است. استاد من میره گفتم در اینجا به خاطر که دکترای ما فکر میکنن که من انستزی گرفت استاد از سزارین هم میگه انستزی رو خب از انستزی چه اگه باشه میکروفون آف شد استادی سوالت که ما در نوبت گرفت باید مریض به تمام مانا خواه باشه و شما نه به تمام مانا شما تیار باشین و که کار در دستتان است مجردی که تو به داخل میکنه اینمی وقت شما بگه که گو اینمی وقت شخ میکنه اینی بهترین و محفوظترینش است. آگه شما دیگه به اصطلاح جل بزنین و اساسا و طفل معمولا دیپرس میبره دیگه رحم هیچ وقت امرای قیچی پارا نکنید مجرده که و داخل هم هیچ وقت امرای استاد دو دانه الگوریتم پای آخری بسیار نوشتاش خود بودیش دیده نشده بودم میشه زوم کنین؟ ما خبرتان روان کردیم در اونجا ببینین. اینجا خب ما گفتم که ما در خانه نیستم میره نمیفهم چی رقم از آی کلاود دانلود کردیم و در کامپیوتر صدیقه دخترم کردیم و بسیار مشکل بود که مثلا ما پاورپوینت خود از آی کلاود بیارم باز اینجا امرای شما در حساب خود حواس کنم از این خاطر بسیار زیاد به نظم شد مرا ببخشید نمیشه. تشکر میکنم. رحملا جان آل آمد. رحملا جان استراحت ماشی. دکتر ابراهیمی میکروفون تمام است. خود دیگه کدام سوال ندارید؟ انشالله فهمیده شد. صباح شما ما شما سر چی گپ میزنیم دکتر زبیده جان خدیجه جان؟ ما براتون روان کردم. ما دو هفته متاسفانه غیر حاضر بودم نمیفهم استاد من ما روان کردم براتون دیروز پریروز ایمیلتان من میبینم که چی بود نیوناتال احیای مجدد دیگه احیای مجدد نیونیتال ریسستیشن اطفال ما چه خبر در قسمت ریسستیشن اگر شما امور توضیح میتونم دواهایی که کار میگیریم امور مسخرتون یک ذره معلومات بدیم با کدام برای ریسستیشن مثلا در وقت طفل فیتال دیسترس می باشه بسیاری
دکترها استاد امینوفیلین میتن نمیفهم گلوکوز میتن که چطور میتن اینیگه کاش که مو دواها نمو چیزایی که استاندارد است ما او را کلش داخل کردیم و تقریبا اپگرید هم کردیم. برای استیشن قدر دوا ضرور نیست. استیشن فقط بهترین دوایش نقل دادن اکسیژن در ششای طفل است و طفلی که ششایش کلاپس نکرده باشه بهترین دوایش هم است. مثلا طفلایی که با اسیدوزیس مصاب میشه سدیم بایکاربونیت برش میتن. دیگه کدام دوایی رو من نمیفهم که برای استیشن باشه. فقط یا از طریق انبوبگ یا از طریق انتوبیشن فقط اکسیژن بتن و اکسیژن خودش بهترین دواست که پس طفل احیا میکنه. یا مثلا مساج قلبی اینا در وقت آخر میتن. بسیار نادر است که اگر طفل با کلی ارست کنه آدم در قلبش اپینفرین زرق کنه. ما در عمل نکردیم. باز در استیشن میبینید این دوا رو در جا امینوفیلین اینا میتن برای که شما خود فکر کنید. امینوفیلین خود میفهمین که سبب تنبیه عضله قلبی میشنی. عضله قلبی همینطور نیست ابراهیم جان نیست. همینطور نیست رحیم الله جا کجاست یه صدایت نمیبره. خدا قرار گرفتم روش. مثلا اپینفرین میتن استاد اپینفرین زدنش غلط برای که کسایی که اگر فابریلیشن داشته باشه برای غلط است. من میگم که شما مثل از که یک اسبی که به تمام مانا مانده شده و افتیده از کار شما او را قنچین کنید. اصلا باید اسب شما عضلاتش درست کنین. هر علتی که سبب افتیدنش باشه نمیترست. وقتی قلب از کار به هایپوکسیا مصاب میشه شما به او را امینوفیلین بتینید چطور تاثیر میکنه در سر هر وقتی که بهش اکسیژن رساندش خودش شروع میکنه. برای اینکه سیستم تقلصات قلبی خودش از خودش شروع میشه. از دماغ او را کنترل نمیشه. تنها ضربانش از دماغ کنترل، تعداد نبض از دماغ کنترل میشه. از این خاطر ما در اینجا هیچ وقت دوا را ندادیم. و البته کلش مربوط اطفال هم است. وقتی که تو باشه باید یک دکتر سب اطفال باید در پالیتان باشه. ما به جانشان بسیار خوشبخت هستیم که بهترین دکتر اطفال بسیار زیاد ماهر است دارن در پالی خود. شما باید اتگاپا را که اشتباه میکنین حتما باید دکتر اطفال که تجربه داشته باشه. نرسری از رو بخواین که امرتان استاده باشه که کمک ضرورت شد کمک. بیزی که طفلا باز وقت امرای افگار پایان نگره. بله. خب زنده باشی استاد. تشکر. خب چرا سوال داشتی خدیجه جان دیگه؟ نه استاد دیگه. تشکر. خب بسیار خوب دیگه. باز ما بخشش میخوایم از امشب که چیتون یک ذره خراب شد. مگر سباشم انشالله گپ میزنیم. خیر باشه. خدا حافظ. روزتان خوش.